لیو تولستوی فیلسوف، عارف و نویسنده روس بود که او را از بزرگترین رمان نویسان جهان می‌دانند. او بارها نامزد دریافت جایزه نوبل ادبیات و جایزه صلح نوبل شد، ولی هرگز به آنها دست نیافت. در تاریخ 9 سپتامبر 1828 به دنیا آمد و در تاریخ 20 نوامبر 1910 چشم از جهان بست. رمان‌های جنگ و صلح و آنا کارنینا که همواره در بین بهترین رمان‌های جهان هستند، اثر این نویسنده اند. او در روسیه هواداران بسیاری دارد و سکه طلایی یاد بود برای بزرگداشت وی ضرب شده است. او در زمان زندگی خود در جهان سرشناس ولی ساده‌زیست بود. حتی در وادی سایه مرگ 2 به اضافه 2 6 نمی شود. به نام خدا یک لحظه بایست، دست از کار بکش، به اطرافت نگاه کن. حقیقت مانند طلا، نه با رشد کردن بلکه با شستن هر چیزی که طلا نیست به دست می آید. ملالت، میل به آرزوها. ما نه تنها باید از میل فعلی خود برای رشد حکومت دست برداریم، بلکه باید خواهان کاهش و تضعیف آن باشیم. زمانی طعم واقعی زندگی را می‌چشید که تغییرات کوچکی رخ دهد. ما باختیم چون به خودمان گفتیم باختیم. اگر می‌خواهی خوشحال باشی، باش. تنها معنای زندگی خدمت به بشریت است. همه به تغییر جهان فکر می‌کنند، اما هیچ کس به تغییر خود فکر نمی‌کند. فرد مغرور خود را کامل می‌داند. این آسیب اصلی غرور است که با وظیفه اصلی یک فرد در زندگی، یعنی تبدیل شدن به یک انسان بهتر، تداخل می‌کند. شادی تنها زمانی می‌تواند واقعی باشد که مردم به زندگی خود به عنوان یک خدمت نگاه کنند و در زندگی اجتماعی و شادی‌های شخصی هدف مشخصی برای خود داشته باشند. ایمان حس زندگی است، حسی که انسان به موجب آن خود را نابود نمی‌کند، بلکه به زندگی خود ادامه می‌دهد. نیرویی است که ما در آن زندگی می‌کنیم. تغییرات در زندگی ما باید ناشی از عدم امکان زندگی به خواسته‌های وجدان ما باشد، نه از تصمیم ذهنی ما برای امتحان شکل جدیدی از زندگی. و همه مردم زندگی می‌کنند، نه به خاطر هر گونه اهمیتی که برای خود قائلند، بلکه به دلیل عشق به آنها که در دل دیگران است. همه خشونت‌ها ناشی از این است که برخی افراد دیگران را تحت تهدید درد یا مرگ مجبور به انجام کاری می‌کنند که آنها نمی‌خواهند انجام دهند. هرچه حکومت بزرگتر باشد، میهن پرستی نادرست‌تر و ظالمانه تر است و مجموع رنج‌هایی که قدرتش بر پایه آن بنا شده است، بیشتر است. انسان به صورت خودآگاه برای خود زندگی می‌کند، اما ابزاری ناخودآگاه برای دستیابی به اهداف تاریخی و جهانی بشریت است. هنر یک وسیله که با دست ساخته شده است نیست، بلکه انتقال احساسی است که هنرمند تجربه کرده است. شگفت‌انگیز است که چقدر این توهم کامل است که زیبایی خوبی است. یکی از اولین شروط سعادت این است که پیوند انسان و طبیعت گسسته نشود. همه چیزهایی که میفهمم فقط به این دلیل است که عاشق هستم.
دو جنگجوی قدرتمند، صبر و زمان هستند. بدون اینکه بدانم من چیستم و چرا اینجا هستم، زندگی غیر ممکن است. آنجا که سادگی و خوبی و حقیقت نباشد، عظمتی نیست. جنگ آنقدر ناعادلانه و زشت است که همه کسانی که اون را به راه میاندازند باید سعی کنند صدای وجدان را در خود خفه کنند. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.